هدف ما از آسوده تر بودن شکوفایی بسیاری از استعدادهاست که در درون انسان هست و انسانها از اونها خبر ندارن. وقتی که شلوغ باشه زندگی انسان، روحیه انسان به هم ریخته باشه، نمیتونه قدرت‌های خودش رو کشف کنه. چه انسان بخواد به خدا برسه، چه انسان بخواد به خودش برسه، آسودگی یک شرط بسیار لازمه. شما یکی از جاهایی که میتونید ببینید به خدا مقرب شدید یا نه، میزان آسودگی خودتون رو بسنجید. اگر دیدید که این آسودگی کم شده، به هم ریخته هستی، بدون که الان از خدا دور یا آدم نزدیک به خدا اینجوری نمیشه که. خب اولین اقدامی که انسان باید برای رسیدن به زندگی آسوده بکنه چیه؟ فکر میکنه. دوستان من، کسی فکر نکنه نمیتونه به آرامش برسه. کسی فکر نکنه نمیتونه به آرامش برسه. کسی که مدام در حال تغذیه سمعی بصریه و کسی که مدام در حال حرف زدنه، این نمیتونه فکر کنه. کسی که مدام درگیر ارتباط هاست نمیتونه فکر کنه. باید برای فکر زمان گذاشت، خلوت کرد، برنامه داشت، یادداشت نوشت. یه جوانی آمده بود خیلی درگیر عواطف و دوستی شده بود تو این دوران رفاقتی که حدود 15 16 17 18 19 سالگی پیش میاد. حالا برای آدم ها سنش بالا پایین هست. آقا من خیلی وابسته شدم به رفیقم، چی کار بکنم؟ هم اونو دارم اذیت میکنم، هم اون منو اذیت میکنه. یه بار با من آب میوه نمیخوره من اصلا بیچاره میشم. بهش میگفتم که دورش میگذره. گفت حالا من چیکار کنم؟ گفتم دورش میگذره، یعنی یه روزی میرسه تو خنده‌دار میشه این صحنه برات. اصلا گوش نمیکرد. من الان چیکار بکنم؟ من الان باید با این. گفتم ببین روی این حرف من فکر کن. خدا شاهده اگر می نشست فکر می کرد سر این که یه روزی من می خندم اصلا به هم چیزی که این برام اهمیت پیدا کرده، تموم می شد. این رفاقت به صورت بیمارگونه از بین می رفت. حالا چی براتون مهمه رفقا؟ روش کمی فکر کنید. کی تموم میشه دوره اهمیتش؟ روش کمی فکر کنید. هر چیزی باشه یه روزی دیگه برات مهم نیست. هیچ روزی نشه موقع مردنت میشه. موقع مردنت میگی اصلا چه اهمیت داشت؟ اصلا من چرا یه لحظه براش وقت گذاشتم؟ فکر کن، فقط با فکر. اگه فکر نکنی، منی که این حرفو به شما میزنم منو میگیری میزنی ها. بیا برو ببینیم بابا مشکلات ما رو حل میکنه، الکی میگه بشین فکر کن مشکلات مرتفع میشه. باشه فکر نکن، راحت باش، چیکارت کنم؟ ولی فکر کنی میفهمی چیز مهمی نیست که برات مهم شده. فقط با فکر. بدون فکر کردن، بدون درک پیچیدگی های عالم، آدم به جایی نمیرسه. بسیاری از معارف رو فقط با فکر کردن میشه فهمید. ما از مرگ خبر داریم، فکر کنیم در موردش اثر خودش رو خواهد گذاشت. باید برنامه فکر داشت. هر سبک زندگی هم که اجازه نمیداد آدم فکر کنه، اون سبک زندگی رو تغییرش بدید. سبک زندگی غلط اون زندگیه که اجازه به فکر کردن به آدم نده، اجازه به اندیشیدن به آدم نده. ما همون چیزایی که بلدیم و بتونیم روشون فکر کنیم و اصلا درست فکر کردن رو از رو دست درست فکر کنندگان ببینیم، به اعلی درجات رسیدیم. خدا کسی که فکر بکنه رو بدون روزی نمیگذاره. ولی کدوم فکر؟
سبب الفکر الفراغ. اگه فراغت و آسودگی نداشته باشی برید تو فکر، رفتی تو فکر نگرانی ها. به خدا خنده داره ما گاهی از اوقات میشینیم فکر میکنیم درباره حل مشکلات. خدا میگه الان تو چه فکری هستی؟ مشکلاتم. مگه کارتو انجام ندادی؟ کاری که میتونستی؟ آره. کاری هم که فردا باید انجام بدی که میدونی چیه؟ آره. خب چرا فکر میکنی؟ بقیه‌شو به من بسپر. من منشیتم. خدا میگه من منشی تو. شما یکی از جاهایی که میتونید ببینید به خدا مقرب شدید یا نه میزان آسودگی خودتون رو بسنجید. اگر دیدید که این آسودگی کم شده، به هم ریخته هستی، بدون که الان از خدا دور. یا آدم نزدیک به خدا اینجوری نمیشه. ان صاحب الدین فکر فعلته السکینه. صاحب دین، آدم دیندار فکر میکنه بعد به آرامش میرسه.